یه بچه 5 ساله 6 ساله ازتون میپرسه زندگی درباره چیه؟ زندگی درباره اینه که چقدر رشد میکنی که از خودت بگذری. کلن گذشتن از خود بزرگی میاره. با احترام به همه روانکاوها، روانشناسا، روانپزشکا، یک سیستمی در کل دنیا مد شده به اینکه مهمترین بخش جهان تویی، به خودت بپرداز، فلان کن، از این حرفا، تو مهمی از این چیزها. من فکر میکنم که این تفکر میتونه ما رو هم وارد تنهایی‌های عجیب و غریب بکنه، هم خلاهای عاطفی بسیار، هم جنگ‌های زیاد و بسیار خطرناکه، چون همه آدم‌ها در یک رشد ثابت فردی نیستن که به یه نقطه برسن اوکی من الان میتونم تفکیک کنم که کجا به خودم توجه کنم، کجا به دیگری. و این تفکر که من محور جهانم میتونه آسیب‌های جدی بزنه. به دم شما گرم.